نقطه اتصال یا اشتراک بین تفاوت هاست، ولی بر اساس اشتراکات. ما فکر میکنیم که اگه بخوایم نسبت به سیستم سیاسی آینده ایران یا حتی چگونه بودن ایران با هم باشیم، بر اساس قرارداد میشه صحبت کرد، قدم پیش گذاشت. اما حالا شاید اون نوع درخواستی ما دقیقاً کپی اون نوع درخواستی یک حزب دیگه، یک سازمان دیگه یا یک منطقه دیگه نباشه، اما اون چه که اینجا مهمه باید روی اشتراکات، اون چیزایی رو که میشه حد وسط یا میانگین خواسته ها رو اسمش رو روش گذاشت، اون قسمت باید بسیار تاکید بشه. اگه بخوایم به یک قرارداد حساب مشترک برسیم که اینجا اسمش رو قانون اساسی میذاریم یا شاید چیز دیگه، من فکر میکنم باید برگردم به اون بحث اول که ربط بسیار مستقیمی داره به بسترها و ساختارهای فرهنگی اجتماعی ایران. دو تا نوع جامعه، من اینجا از مدلی که دورکهایم ازش استفاده کرده کمک میگیرم، مدل اجتماعی رو ربط میدم به مدل سیاسی. دورکهایم دو تا نوع جامعه رو نام میبره، یکی جامعه مکانیکی است، یکی هم جامعه ارگانیکی. جامعه مکانیکی همون جامعه سنتی است که قدرت به صورت هرمی است، یکی اون بالاست، یک خانواده گسترده یکی از نمودهای این حساب جامعه است، پدر بزرگی هست، پدری هست، پسری هست، نوه‌ای هست، نتیجه‌ای هست، 30-40 نفری با هم دیگه زندگی میکنن، یا یک خانواده 8-10 تا پسر داره، چند تا دختر داره، همه کارها یکی هستن، همه کارها رو بلدن. اگر در این میان هم 2 نفر مثلا 2 تا پسر بمیره حالا به هر علتی، کار متوقف نمیشه چون همه کارها رو بلدن. یعنی همانندی خاصیت اصلی و ویژگی اصلی این نوع جامعه است. ولی در جامعه ارگانیکی برعکس تفاوت تمایز وجه اصلی یا خاصیت اصلی اون نوع جامعه است. تقسیم کار یکی از ویژگی های اصلی این نوع جامعه است. هر کی کاری رو انجام میده. دورکهایم اینجا از یک مثالی کمک میگیره، بدن، ارگانیک همون اندامی. میگه هر عضوی از بدن طرد مشخصی رو داره، فونکسیون مشخصی رو داره، استقلال خودش رو داره، ولی در نهایت همه این اعضا برای به حرکت درآوردن یک پیکر کار میکنن. فکر کنیم که ایران دارای دقیقاً این خاصیت ارگانیکی است. ما متفاوت از هم دیگه هستیم، ولی این دلیل بر این نیست ما متضاد با هم دیگه هستیم. نه، ما یکی نیستیم. کرد با ترک با فارس با عرب، شیعه با سنی، یهودی با زرتشتی و حتی ما به لحاظ جغرافیای آب و هوایی هم با جغرافیای حساب آب و هوایی با هم دیگه فرق داره، ولی اینا در تضاد با هم دیگه نیستن. پس گمانه برای این از ما فکر می‌کنیم که نوع مدل سیاسی، اگه من میخوام از اون مثال کمک بگیرم، نوع مدل سیاسی که متناسب با ساختار اجتماعی فرهنگی ماست بیشتر یک مدل ارگانیکیست تا مکانیکی. و بحث دیگه که دیگه نمیخواد روی این فکر کنم مناقشه بشه، ما مدل مکانیکی رو به درازای تاریخ تجربه کردیم. مگه مدل رضاخانی چه مدل؟ کاملا مکانیکی و هرمی. مدل پسرش محمد رضا پهلوی چه مدلی بود؟ کاملا مکانیکی بود. مدلی که الان باش کار میشه یک مدل کاملا مکانیکی است که یک نفر در اون رأس هرم نشسته و همه کار هست. این مدل ها تجربه شدن. پس بنابراین من فکر میکنم باید به سوی یک نوع مدل دیگه برای اداره ایران بسازگار بشه. اما در رابطه با مدل ارگانیکی، اراده انسان آزاد یا اراده آزاد انسان خیلی مهمه. این انسان باید بر اساس توافق و رضایت، که این دو تا مسئله خیلی مهم هستن برای انسان سیاسی، بر اساس توافق و رضایت وارد این قرارداد خواهد شد. قراردادی که توافق و رضایت توش نباشه، به قول روسو، به لحاظ اخلاقی دچار سقوط و فساد خواهد شد. اگر آزادی رو، توافق و رضایت رو از این انسان بگیرید که وارد یک قرارداد بشه. مسئله‌ای که من فکر می‌کنم در این قسمت باید بهش خاتمه بدم، این که
این بحثی که ما میکنیم در تضاد با گذشته نیست. ما فکر نمی کنیم که هرچه از گذشته داریم یا در گذشته انجام دادیم یا بوده ایم. من فکر میکنم که ایران اون چه بوده که بوده. ما دچار توهم نیستیم که خیلی عجیب و غریب هستیم. نه، ما به لحاظ مذهبی، به لحاظ باورهای دینی، سنت‌ها، ساختار اجتماعی، فرهنگیمون، سیاسیمون، شکل بندی حساب احزاب، مدل احزاب، نوع احزاب، آنچه که بوده که بوده، قابل فرار نیستن. ولی به قول گوته ما اون چیزی رو که از پدرانمون به ارث میبریم باید از آن خودمون کنیم. یعنی چی؟ یعنی نسل امروزی بر اساس نیازهای امروز این ارثی که بهش میرسه که نه فکر میکنیم بعد به لحاظ ارزشی بیایم در موردش قضاوت کنم، من مثلا فکر کنم که فلانه سنت سیاسی چیزی بدیه ردش کنم، مثلا قضاوت بدی در داشته باشم، اینجوری نیست. ولی اینو باید امروزیش کرد. گذشته که ما داره اون ظرفیت یا خاصیتی هست که بشه چیزی رو برای الان و آینده ازش در آورد. اما در رابطه با جنبشی که یک سال اخیر حالا یکم بیشتر بعد از انتخابات دور دهم شروع شده که به جنبش صدر هم شهرت یافته، سیاست حزب ما از همون اول مشخص بود. تنها حزبی که حزب عمده و اصیلی که در کردستان انتخابات رو تحریم نکرد حزب دموکرات کردستان، بقیه احزاب تحریم کردن. برمیگرده به یک ایده حالا سیاسی روانی. ما فکر میکنیم کسی رو که بخوایم به حرکت در بیاریم باید بهش انگیزه بدیم. کسی رو که بخوایم انگیزه درش به وجود بیاریم باید حس مالکیت درش به وجود بیاد. اون رأی من بود دقیقا این بحث بود. طرف خودشون مالک یا صاحب اون رأی میدانست که براش به حرکت افتاد. نه اینکه ما تایید کردیم فلان کاندیدا یا تایید کردیم قانون اساسی که در قانون اساسی مسئله ولی ولایت فقیه و این مسائل هست. نه، بحث ما بحث حاشیه‌ای بود، کمک حاشیه‌ای بود. الان هم ما نسبت به جنبش صدر سیاست حرکت موازی رو داریم دنبال می‌کنیم. دقیقاً بر اساس اون بینش ارگانیکی که ما نسبت به ایران داریم، یعنی اون تفسیر تکثرگرایانه‌ای که ما نسبت به ایران داریم، فکر می‌کنیم نسخه‌ای رو که باید برای سرنوشت سیاسی کردستان یا سیاست در کردستان باید بنویسیم، دقیق اون نسخه‌ای نیست که در تهران نوشته خواهد شد و جواب نمیده اون نسخه. نسبت به بقیه ایران یعنی خارج از کردستان باید با توجه به اون بستر و ظرفیت‌های ممکن ما سیاست ورزی بکنیم. به همین دلیل هم فکر می‌کردیم و فکر می‌کنیم که جنبش سبز نسبت به تهران مرکزگرایان و به هر حال این جمعیت عمده ایران رو تشکیل میده، تونسته یک هولی رو به چرخ توسعه سیاسی در ایران بده. شاید سقف، نه تنها کف، سقف مطالبات جنبش صدر کف مطالبات جنبش کردستان باشه. ولی اینا در تضاد با هم دیگه نیستن. از دید ما میشه بر اساس سیاست حرکت موازی اینو تقویتش کرد. حالا ما جلوتر هستیم یا عقب‌تر هستیم هیچ اشکالی نداره. مهم اینه که این دو تا حرکت همدیگه رو قیچی نکنن، همدیگه رو باید تقویت بکنن. من همینجا به این مثالی که خودم اغلب در بین رفقام مطرح میکنم، نگاه مسئولانه به دموکراتیزه کردن ایران خیلی مهمه. اگه فردا کردستان آزاد بشه، بقیه کردستان دموکراتیزه نباشه، به نظر بنده امنیت دموکراسی کردستان، جامعه دموکراتیک کردستان به خطر خواهد افتاد از طریق یک جامعه دیگه که در همجوارش هست، در همسایگیش هست، ولی غیر دموکراتیک. من چیکار کنم کردستان آزادی رو که مثلا بر فرض مثال در بغل گوش اون مثلا بعضی از مردم هنوز به فلسفه قمه معتقد هستن، نمیتونم که بین کردستان و آذربایجان دیوار چی بکشم. در اصل گلوبالیزاسیون، جهانی شدن، در اصل دولت شهرها، در اصل ارتباطات نمیشه که جامعه کردستان رو از جامعه فارسی یا جامعه آذری یا اونو از عرب از جدا کرد.
ما معتقد به کشیدن حصار و بارو و خانقلعه نیستیم. به همین خاطر معتقدیم به این که باید از سیاست حرکت موازی و در حد توان حتی جنبش کردستان به جنبش آزادی خواهانه و دموکراسی خواهانه مرکز کمک بکنه. بله بنده معتقدم که آقای موسوی و جنبش سبز و سران جنبش سبز سیماهای برجسته جنبش سبز هنوز به اون سطح نرسیدن که مثلا جنبش کردستان در حال رسالت در اون فضای سیاسی داره تنفس میکنه. ولی ما باید اینا رو کمک بکنیم. ما باید تقویت بکنیم این جنبش دموکراسی خواهی در ایران رو که امنیت حتی دموکراسی دارم به خاطر خودم این صحبت میکنم. میگم امنیت دموکراسی یا پایداری دموکراسی در کردستان بیشتر خواهد شد. یک ساختمان خیلی پیشرفته رو تو سوئد و استکهلم درست میکنن. هزینه سکیوریتی و امنیت این ساختمان کم نیست. یعنی این بحث من دقیقاً اینه. من بخوام امنیت یا پایداری دموکراسی در کردستان رو بالا ببرم باید به این مسئله توجه بکنم. ما فکر میکنیم که دموکراسی رو نمیشه کپی کرد. رابطه بسیار مستقیمی بین بستر و ساختار فرهنگی و مدل سیاسی و حتی قانون مدنی و سیاسی اساسی اون کشور هست. هیچ کی نمیتونه اینجا ادعا بکنه که آمریکا دموکرات نیست، کانادا دموکرات نیست، سوئد دموکرات نیست، بلژیک و آلمان دموکرات نیستن. ولی تمام این دموکراسی ها تفاوت‌های کمی و کیفی با هم دیگه دارن. چرا؟ دقیقاً برمیگرده به رابطه مستقیم بین ساختار فرهنگی اجتماعی و ساختار سیاسی. نوع مدل دموکراسی کانادایی با آمریکایی بغل دوستش فرق میکنه. مال بلژیک با مال آلمان کاملا فرق میکنه. هیچ هم نمیگه که بلژیک دموکرات نیست، آلمان دموکرات‌تره یا آلمان دموکرات‌تر از سوئده. نه. به خاطر همین اون قانونی که اون پلتفرمی که اون قرارداد اجتماعی که ما قرار باش کار بکنیم در ایران، باش زندگی بکنیم، باید با توجه به اون واقعیت اجتماعی، فرهنگی، سیاسی، مذهبی که وجود داره نوشته بشه. به خاطر همین من همین الان نمیتونم تصمیم بکنم یا هیچ نوع مدل دموکراسی رو کپی بکنم برای ایران. باید کار کارشناسانه روش انجام بشه، متناسب با اون واقعیت و ساختارهای اجتماعی فرهنگی مدل سیاسی متناسب با ایران نوشته بشه. اما این در رابطه با جنبش سبز من در خاتمه این مسئله رو عرض کنم که نواقصی داره. شما به تارنمه‌های جنبش سبز نگاه کنید. حالا تلویزیونش، سایت‌هایی که مربوط به جنبش سبز هستن با اسمای اونا. شما فقط اصلاح طلبان دولتی رو می‌بینید. یعنی جنبش سبز از دید اونها در دست اونها در حصار یک عده خاصی است که بعد از پیروزی خاتمی در دوره اول به میدان اومدن. نه اینکه به میدان سیاست اومدن. حساب دولت در دست گرفتن و بعدا هم در مجلس. این یکی از نواقص کار این جنبش. این جنبش درست ظرفی برای گفتگوی گرایش‌ها و احزاب و حتی سازمان‌های تا حدی مخالف هم شده تا به حال. درست تونسته که صف بین تقریبا میشه گفت که اکستریم یا بنیانگرای مذهبی در حاکمیت رو با خودشون و بین ما که اپوزیسیون حساب غیر دولت حساب خارج از کشور بودیم تقریبا کم بکنن. این صف بین ما کم شده. ما الان میتونیم با هم دیگه بشینیم که این گفتگو دیالوگ قبلا نبود. این یکی از دستاوردهای جنبش یا ظرفیتی به اسم جنبش سبز. ولی خب هنوز خیلی مونده که به اون سطح متعادلی برسه که راحت‌تر بشه به هم دیگه اعتماد کرد و روی یک سری اصولی با هم دیگه به توافق رسید. در رابطه با دموکراتیزه کردن از طریق جنبش سبز هم پیشنهاد ما اینه. یک ریاضیدان آلمانی گفت آها من جوابو یافتم ولی نمیدونم چجوری جواب به دست بیارم. یعنی میدونست 2 تا 4 نتیجه است ولی نمیدونست که چجوری 4 به وجود اومده. در مسئله دموکراتیزه کردن ایران دقیقاً اینه. ما میدونیم دموکراسی نتیجه خوبیه. یعنی چگونه از چه راهی با چه فرمولی میشه دموکراسی رو در ایران یا به این نتیجه که دموکراسی رسید مهمه.